بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق الغايات، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومحبوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين. السلام علیکم برادران خیلی عزیز و خیلی گرامی. اولا همه شما را به این روز بندگی خدا، روز جمعه، تبریک و تهنیت میگویم و پیش از آنی که همراه شما یک جای دعا کنیم که دعا هم این عبادت است. دعا چیزی هست که الله در شأن او ادعونی استجب لکم میگوید، خوانید مرا ای بندگان من، از صدق خوانید اجابت بکنم. فاذکرونی اذکرکم، یادم کنید یادتان میکنم. انا معه اذا ذکرنی، من همراه شخصی هستم که مرا یاد میکند، مرا دعا میکند. پیش از آنی که به این عبادت خیلی مهم، عبادتی که ما و شما را اگر دهشت داشته باشیم، مصیبت داشته باشیم، مشکلات داشته باشیم، دور میگرداند، یا هر آرزویی که باشد به واسطه دعا ما به این آرزوهای خود میرسیم. دعا کنیم. اولا تمام برادران ولایت سوق که در زیر این چه برادران پنجکینتی و چه برادران استروشن، چه برادران اشت، همگی به این مردمی کولاب خیلی سلام صمیمانه روان کردن و بسیار یک محبت و بسیار یک دوستداری زیادی خود را نسبت این مردم بیان کردن، اعلان کردن و حتی بسیار هم وعده ها کردن که انشاءالله ما از نزدیک آمده با زیارت میکنیم، اشتراک میکنیم. مقصد از سفر بسیار خوشنود هم شدن، بسیار بهره هم بردن و الحمدلله که همگی اونها دست برداشته در حق همه ما و شما دعای نیک کردن. از پروردگار مسئلت دارم که خداوند آن چیزی را که ما در این ساعت پر اجر و پر ثواب بیان میکنیم، خدا از ثوابش همه ما و شما را برخوردار گرداند و خدای مهربان فردای قیامت از گروه آن مؤمنهای ما را سر بردارد که محب امر معروف و نهی از منکر باشید. خدای مهربان در دل ما بندگانت اولا ترس خودت را جایگیر بگردان. خدایا به هر عملی که چنگ میزنیم، چه در تاریکی باشد چه در روشنی باشد، خدایا ذات تو را حاضر و ناظر دانیم. خدایا هیچ وقت ما را قوت نبخش، هیچ وقت ما را براهی که گناه باشد عاقبتش خجالت باشد هیچ وقت مگذار. خدایا ما را از جمله آن کسانی گردان که همیشه با تقوا باشیم، سخنهای نیک داشته باشیم، حلال خور باشیم، در راههای درست قدم میزدگی باشیم.
خدایا گذشتگان ما را رحمت و مغفرت گردان، بیماری های ما را خدایا شفای کامل نصیب گردان. تمام فرزندان مسلمان که امروز در سفر هستند خدایا سفرهاشون با برار بگردان. خدایا این جمهوری ما را باز هم آباد و زیبا گردان. خدایا تمام آن بندگانی که برای بهبودی این ملت این سرزمین سعی و کوشش ها دارد خدایا همگی را خدایا در حفظ و امانت نگه داری. آمین یا رب العالمین. البته وقتی زیاد دیگر نمیگیرم، خواستم یک حدیثی را در اول تحلیل کنم، لیکن از بس که سوال ها خیلی زیاد است خواستم که این سوال ها را شروع کنیم، زیرا اینها مهمتر و ضرورتر هستند. سلام داملای محترم، یک سوال داریم. اگر شخص برادر یا رفیق با برادر یا رفیقش یگان خانه یا ماشین تحفه یا بخشد، بعد چند سال چیزی بخشیدگیش را پرسد، شخصی گرفتگی قرضدار می شود یا نه؟ در حالی که شخصی گرفتگی چی دادن همان مبلغ یا خانه را ندارد. البته اینجا یگان جای قرض نیست. اگر با یگان طریق شرطنامه برای تو چیزی عطا کرده باشد، پس در همون شرطنامه تو ضامن هستی. و الا اگر همچنان هدیه کرده باشد و امروز پشیمان شده باشد، پس تو قرضدار نیستی و تو البته گناهگار هم نیستی. فقط انسانی که این گونه صدقه میکند مثل سگی هست که میخورد پس قی میکند، باز قی خودش را پس میگردد میخورد. انسان که جوان مردی کرد، انسان که برای یک برادر مسلمانش هر چی که نباشد تحفه کرد، در پیشگاه خدا پاداش میگیرد، اجر میگیرد. در عوض این مال دادگی باز 10 چند و 100 چند خداوند برای تو مال نصیب میگرداند. این خیلی گویم یک نادیدگری میگوییم یا یک کینه و حسد و بخیلی گوییم که همه اینا البته شامل حال این کسی هست که آن چیزی که میدهد یا پس میگیرد یا در اون منت میگذارد که من برای تو فلان کار اجرا کرده بودم. السلام علیکم، از شما خواهش میکنم بابای حاجی با سوال من جواب گردانید. اینجا سوال داده است که کمتر متنش نادرست نویسانده است. مقصد معنیش این است که اگر در خانه های ما و شما اگر کفتر میگوییم پرنده اگر خانه سازد، پس میگویند این خاصیتی بد دارد. آیا همین صحیح است یا نه؟ نه، بلکه صحیح نیست، پرنده هست. هر پرنده ای که اگر در خاندان ما و شما لانه می سازد، بچه می کند، تخم می گذارد، این یگان خاصیتی بد ندارد. هر چی که هست برادرای عزیز، خاصیتی بد و خاصیتی نیک اینا از جانب خدا هستند و هیچ پرنده وابستگی ندارند. حتی مردم ما از خوردن گوشت کفترم خواهان نیستند و بسیار این بد می شمارن، حالان که وی هم حلال کرده خدا هست. شما می توانید که گوشت کفتر را با طریق اولا خوردن گیرین، یگان ضرر و زیانی نداره. وی پرنده است. چگونه ای که کوگ حلال است، چگونه ای که گنجشک حلال است، خب چگونه ای که قمری حلال است، در برابر کفتر هم از جمله همین پرنده ها هست. برای همین هیچ باکی ندارد. شما می توانید هم تناول کنید، هم در خاندان شما اگر لانه هم که گذارن یگان خاصیتی بد ندارد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سوال از ناحیه دنقره. بابای حاجی میرزا، به قامت نماز فرضی را سهوا خواندن ممکن است؟ بله ممکن است. اگر آدمی در شهر زندگی دارد، به اذان و به قامت نماز هم که خواند نمازش درست می شود. این شما می توانید که در شرح الوقایه در کتاب صلات دریافت کنید. سیگارت حلال است.
چون که ما برادر را میگوییم حرام میگوییم و میگوید دلیل ندارید. دلیل چرا ندارید؟ سیگارت حرام است، ناس حرام است. دلیل صدها دلیل وجود دارد. بعدش دادر تو دلیل نیفته است، من صدها دلیل برای تو میوبم. الله در قرآن نگفته است که وینا حرام است. در قرآن نگفته است کنیاک حرام است. در قرآن نگفته است گیرین حرام است، ککین حرام است. نگفته است. این گونه نامه ها در قرآن وجود ندارد. بلکه الله در قرآن میگوید انما الخمر، ببین خمر حرام، 4 حرف خمر. در زیر کلمه خمر چی داخل می شود؟ ما خامر العقل، هر چیزی که با عقل مبارزه میبرد همش خمر است. چی گیرین باشد، چی ککین باشد، چی نوشاکیش باشد، چی دودیش باشد، هر چی که باشد عقل زائل میکند، عقل دور میکند، آدم از عقل بیگانه میکند، در کلمه خمر داخل میشود. پس در قرآن لازم نبود که سیگارت، ناس ذکر شود. پس آن چیزی که به نفسی تو ضرر دارد و آن چیزی که به رفتن پولی تو ضرر دارد و حرام است. حبیب خدا کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقود میگوید از روی گناه برای شما ای بندگان خدا آنقدر بس است که اگر 1 سامانی تو در خریدن سیگارت یا ناس صرف شود، 1 سامانی. این حق فرزندای توست. خدا در قرآن میگوید که شما بر نفسهای خود ضرر نیارید، با دست خود نفسهای خود قتل نکنید. ما با دست خود ما قتل نمیکنیم. آیا در همون قطعه که همون سیگارت چی نویسانده شده است؟ خطرناک است برای حیاتی شما. همون بس نیست برای ما، همین بس است. برای حیات خطرناک است. دلیلش برای تو برای آدم همون کلمه روسیه که در قطعه خود سیگارت نویسانده شده است، همون دلیل است خودش. برای همین برادر عزیز گرامی این حرام است. اگر کسی که میکشد در حرام کرده خدا چنگ زده است. اگر طهارت داشته باشد طهارتش میشکند، بازم این پیشگاه خدا در مسئول و گناهگار است. دلیل حبیب خدا سیر حرام است؟ نه حرام نیست. چیسناک میگیم ما شما حلال است. پیاز حرام است؟ نه حرام نیست، حلال است. لیکن حبیب خدا میگه کسی چیسناک میخورد، کسی پیاز میخورد، فلا یصلین معنا، ببین همراه ما نماز نخواند، در مسجد ما داخل نشود، به خاطر که وای بوی میکند، بدبوی است. شخص سیگارت کشد، ناز کشد، آیا بدن بوی نمیکند؟ دلیل 100 دلیل است به خدا قسم. آدمی که خوف زنا کرده باشد آیا میتواند با دست خودش را آرام کند؟ خب این مسئله هست که بسیاری جوانان سوال میدهند. اگر خوف زنا باشد خدا رحمت کند، بعضی صاحبان کتاب اجازت میدهند که از اوی که انسان به زنا آلوده می شود، به زنا آموخته می شود، با دست خودش را تسکین دهد. اگر این میگوید شرطاش این است که اگر در بین زنها کار میکردگی باشد یا همیشه با زنها هست، هیچ داشتن برای او هیچ قدرت نیست. لیکن شرط دیگرش این است که حبیب خدا یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج فانه اغض للبصر و احسن للفرج فإن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. این روایت بخاری است. ای جوان ها اگر قوت دارین زن گیرین، زیرا اینکه زن گرفتن چشم های شما را از نگاه کردن به زنهای بیگانه من می سازد و شما را از زنا کردن نگه می دارد. و اگر شما قوت زنگیری ندارین شما روزه گیرین تا که شهوت های شما شکسته شود. این از فتوایی که من برای شما می خواهم. در کتاب وجود دارد که انسانی که اگر
جوانی که با این عمل آموخته می شود دیر نگذشته تا سینی 40 بلند تا 45 اگر با این کار سخت آموختگی باشد تمام دیگر وی از جمله مردها بیرون می شود و این بیماری هست که حتی دیگر بزن وی قناعت کردن نمی تواند. این کار ناخوب است. خدا رحمت کنه شمس الدین ذهبی 7 طایفه را لعنت کردن. حدیث از پیغمبر خدا در باب لواطه کتاب کبائرش در میارد. یک کسش همون شخصی هست که با دست خودش چیکار میکند؟ حرام میگرداند. حکم نردبازی در دین اسلام چیست؟ حرام است یا حلال؟ حرام است. در آخر در حق من دعا کنید خدا شما را عمر دراز و تن صحت دهد. نردبازی حرام است. خدا را عزیز. السلام علیکم که حاجی مرزا، ما از شما یک خواهش داریم. من و رفیقم جمعه گذشته یک ولوسیپدمان را در همین مسجد گم کردیم. از شما خواهش داریم که اعلام کنید که کسی گرفته باشد برگرداند. التماس خواهش ما را همین جمعه گویید. خیلی شنیدن کسی که اگر با این عمل خیلی نادرست و بدبختانه چنگ زده باشد، البته این حق یک برادر مسلمان برای انسان استفاده بردن او در عبادتش خلل دارد، در زندگیش زلال دارد. پس گردان انشاءالله توبه کن خدا می بخشد. و الا اگر او 50 سوم ایستد یا 100 سوم ایستد لیکن عذاب آینده شو فکر کن. چند جمعه چندین پای افضال ها هم از بین گم شد. بعضی شخص ها اینا را جرته هم میکنن، قصدن هم میکنن برای بدنام کردن مسجد هم. این طریقه شخصان هم وجود دارد. یکی من برای شما گفته بودم که پای افضالایی که ارزش دارن، قیمت دارن، پیشتان بیاریم. در داخل همون یک سلفان اندازین پیشتان در گذاریم. اینش بهتر است. سلام علیکم داملای شیرین سخن. من مخلص اشدی شما می باشم. از شما التماس میکنم و یک درخواست دارم که درباره حضرت یوسف یک جمعه موعظه کنید. ان شاء الله که نوبتش آید. السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی مرزا، از شما احترامانه خواهش میکنم که با این سوال ما با پررگی جواب گردانید. در فصل تابستان هوا خیلی گرم است. بعضی از برادران ما پای افضال‌های به مثل توفلی را پوشیده به مسجد می آیند و در پایهایشان جورابک دارند. البته در آنها میکروب ها پیدا می شود. این میکروب ها به قالین های مسجد می گذرند و باز سر در سجده گذاشته آنها را نفس می گیریم و باعث سر زدن بیماری ها می شود. آیا اجازت هست که ما با خود جای نمازهای مخصوص بیاریم و در روی قالین ها گذاشتن نمازمان را خوانیم؟ بله جایز است دادر عزیز. اگر طبیعت کدام تو طبیعت طاهر باشد، پاکی باشد، بسیار گوییم که طبیعت نازک داریم، خب خوش به حالت. منم جانبدار همین چون طبیعتی هستم که همیشه پاکی و تازگی را طلب کند و همراهی خودت میتونی بیاری جای نماز، بالای جای نماز در نماز خون با گرفته مثلا جای نماز تا بعد. لیکن دادرایی که شما جوراب میپوشین، جوراب پوشیدن نمیتوانی نپوش. با همون جوراب های بویگین و با پای افضال های بویگین مسجد ندارد دادر عزیز. این آزار برادر پهلود می شود، آزار ملائکه می شود. خب داخل مسجد بوی می گیرد، چندین انسان دیگر از این بوی بد نفس می کشند، تو گناهگار می شوی. روز جمعه هست، غسل کنین، خوشبویی ها زنین، پای هاتون تازه شوین. آری با بعضی برادر زیارت میکنی، باور کن اگر پایش جدا بوی میکند زیر کشش جدا بوی میکند. آخی شکر اینقدر آب ببینین، اینقدر صابون ببینین، آخی چی کم بودی است. بدنهاتون تازه کنین، خوشبویی کنین، همراه خود باز یک خوشبویی دائم گردانین. اینقدر خوشبویی در بیرون ها در سودا هستند. گرداندن خوشبویی همراه خود این ثواب است. همراه خود دائم خوشبویی داشته باشید. السلام علیکم داملای محترم، از شما احترامانه خواهش میکردم که با یک چند سوال من پاسخ دهید. برای چی در وقت نام پیغمبر شنیدن از جای میخیزند، در وقت نام الله را شنیدن نمیخیزند؟ که ساده کرده فهمانید. راستی بود من خودم نمیخیزم و خیستنش در کتاب مجموعه الفتاوا
که خلاصة الفتوا را حواشیش است، خواستن تعظیم در نام رسول اکرم مکروه میگوید. برای همین صلوات روان کردن واجب است. وقتی نام محمد شنیدین شما صلی الله علیه و سلم گویین. دادار عزیز، اگر از جات خیزی و صلوات نفرستی تو گناهگار هستی، خواستن تو به تو فایده نمیبخشد. صلوات واجب است. شخصی که زنا کرده گناه کرده به مانند زنا، عرق نوشی، باز آمده در نزد رفیقانش از این کار شرم ندانسته تعریف کند حکم او چیست. ولی بسیار سالی بنده هایی که عرق نوشی کردند، زناکاری کردند، بدفعلی کردند، باز امروز نشسته همان گناه را لذت شد در بین مردم مسلمان حکایه میکنند. حبیب خدا میگوید آن زمانی که شما گناه کردین خدا گناه را نویسان، دویم باره وقتی که تکرارش میکنی باز دویم باره می نویسش. و از گناه باید که ما توبه کنیم، نه لذت بریم. عیب است برادرای عزیز. ولی بسیاری برادرای ما و شما از دوره های شوروی که خیلی با گفت خودشان بسیار لذت و بسیار یک فراهمی به دست آوردن، اونها را باز امروز در بین بعضی همون کلانسال ها در بین کلانسال های خودشان حکایه میکنند. این عیب است به خدا قسم. برای آن گناه ها ماها باید خجالت داشته، شرمندگی داشته باشیم. باید که آب چشم داشته باشیم که خدایا این روزای خیلی بد بالای سر ما نگه داشتیم. سیوم، برادران نمازخوان هستند که ناخن خود را دراز میکنند. در این باره قرآن و حدیث درست نیست. خداوند همیشه این برادرم دعا طلب کردن در حفظ امانش نگه دارد. ناخن‌های دراز میکنند، جوانالی هست یک تا نیم تا ناخن دراز میمانند. این هم عادتی با یگان یهودی است یا نصرانی است یا یگان بدبختی دیگر است. این عادت مسلمان نیست. مسلمان دائم ناخنش باید گرفتگی باشد. ناخن‌ها باید هیچ وقت دراز نباشند. دادارای عزیز، السلام علیکم بابای حاجی. من از ناحیه دنقره به زیارت شما آمدم و شما چند سوال دارم. آیا گندم نو را بریان کردن گناه است یا گندم کهنه را؟ این گپا باید دیگر اینا سفسطه همش افسانه. گندم نو کهنه بریان کرده همش برای بنده مؤمن، همه برای فرزند آدم است. بریان کرده خوردن بگی دعا که خدا صاحب گندم کنه، دیگه گندم کهنه نوای فرق نداره. خب ما در کارخانه دولتی کار میکردیم، از سببی که به ما معاشمان را نمیدادن ما دست به دزدی میزدیم. آیا ما در این گناهگار هستیم؟ زیرا که تا حال حق ما در کارخانه از 1000 تا 5000 باقی است و گرفتن نمیتوانیم. و رئیس کارخانه امسال حاجی شده آمد. تا این سال اگر حاجی شده باشد پول شما را اولا برمیگرداند. دویم اینکه اگر معاشم که ندهند دزدی در کجایی که نباشد دزدی هست. حتی که اگر از شما آدمای بیدین و بیدیانت هم که دزدی کنین دزدی است. برای همین برادرای عزیز در کدام کارخانه کار میکنین دزدی نکنین هیچ وقت، اگرچه معاش هم که برای شما ندهند. دزدی گناه هست برادرای عزیز. خب ایشان ها از ملاها چی برتری دارند و در دعاخانه با کدام از اینها پشت گذشته اشان یاری میدهد؟ خلاصه شفا از کجاست؟ این برادر ما خیلی برادر ساده. اگه مسلمان همه وقت ساده می شود، مسلمان زیرک نیست. راستی بار نه ملا را پشتش فایده می کند نه ایشانه، نه با پشت ما نازیم و نه با پشت هامان افتخار داشته باشیم. افتخار با پشت کردن
میلش من شما را باز نمیدارم. اگر پدر شما یگان آدم خوب گذشتگی بود، بسیار خدمت کرده است، میلش یادش کن گوی بسیار آدم خوب بود، خدمت کرد، لیکن با وی تکیه نکن. گرد نام پدر چی میگردی؟ پدر خیش شو اگر مردی. گرد نام پدر چی میگردی؟ پدر خیش شو اگر مردی. پدر لایق تعریف و ستایش است، میلش مثل پدر شو، لیکن با او تکیه نکن که وی در قیامت از تو پشتیبانی کند و او تو را شفا بخشد و او برای تو کمک کند. این در برادر عزیز تکیه نکن. افسوس امروز بسیاری برادرای ما و شما ذاتی که لایق تکیه هست، ذاتی که لایق حمد است، اون ذات فراموش کردیم و تکیه بر انسان میکنیم، کمک از آدم میطلبیم. بسیار بسیار نادرست است. برادرای عزیز، من چندین موعظه ها را تاکید کردم، یگانه تکیه بر خدا کنید، از خدا کمک طلب کنید. برادرای عزیز، من برای شما ببین حضرت موسی را مثال آورم. حضرت موسی زمانی که پیغمبر بود، فرعون پادشاه بود. فرعون دعوای خدایی داشت. الله به این بنده ناسپاس خیلی مهلت دراز داد تا زمانی که انا ربکم الاعلا گفت، من خدای بزرگ هستم گفت. تا همین زمان الله این ناکسه مهلت داد، شاید که روز از روزها به سوی الله بازگردد، لیکن نگشت. وقتی این سخن گفت، الله در خشم شد، در غضب شد. حضرت موسی را فریاد زد، گفت اذهبا الی فرعون انه طغى. سوره طه آیت های 41 42 43 همچنان است. اذهبا الی فرعون انه طغى فقول له قولا لینا لعله یتذکر او یخشی. خداوند به موسی امر کرد، ای موسی، برادرت هارون بگیر، به قصر فرعون برو، فقول له قولا لینا. این عبرت برای واعظه است. وقتی که با فرعون روبرو میشوی، ویا دشنام نده، ویا ناکس و بدبخت نگو، بلکه با او با سخن نرم صحبت کن، با سخن نرم، درست معامله نکن. ولی بسیاری پیشواهای ما در موعظه هامان بعد سخنهای درست استفاده میبرید، سخنهای قبیح استفاده میبرید که این اسلام رخصت نمیدهد. با موسی که دعوای خدایی کرد، ملایم رفتار کن، با سخنهای نرم و یا به سوی الله دعوت کن که تو بنده خدا هستی، تو خدا نیستی. حضرت موسی چی گفت؟ ببین، حالا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغى. حضرت موسی چی میگوید؟ پروردگارا پیش فرعون رو؟ گفت بله پیش فرعون برو. گفت پروردگارا من میترسم این که مبادای فرعون بالای من قهر و غضب نکند، میترسم. الله چی گفت؟ اکو یاری رسانه ببینین، کمک رسانه ببینین. اگر حضرت موسی با پدر و با برادر و با همون خیش و قومیتش تکیه میکرد، به خدا قسم فرعون تیکه تیکش میکرد. لیکن الله چی گفت؟ قال لا تخافا اننی معکما اسمع و ارا. موسی گفت رو گفت و پیش این جاهل آزاد گفت، پاسباناش نپرس، راست به داخل قصرش درا گفت، ناترسیده گفت اننی اسمع و ارا، من که پروردگار تو هستم، رفتن تو را به قصر میبینم و صحبت تو را گوش میکنم، من همراه تو هستم، نترس. ببین موسی وقتی این موجزه را، این بشارت که از خدا گرفت، دیگر برای موسی
اون پاسبانها و آن راهزنهایی که اطراف فرعون گرفته بودند هیچ تکانی نداشت. ببین وقتی که موسی نزد فرعون در آمد، بشارت پروردگار الله در نظارت این مجلس قرار دادگی است، الله نگاه دارد. فرعون چی میگوید؟ فرعون رد کرد، فرعون قبول نکرد که داره استفاده ببر. موسی گفت من قوه هر چیزی که دارم الله دارم. و گفت میلش هر چیزی که داری به میدان برار. ببینید دویم حکمت، ببینید دویم بزرگی الله را شما تماشا کنید برادرای عزیز. 70 تن از جادوگرها را فرعون جمع کرد، جادوگرهای وزنین ترین سخت ترین. میدان روز عید بود، همه جمع شد. حضرت موسی گفت چاشت، در وقت چاشت گفت مردم جمع کنید روشن شود تا که مردم قدرت الله را با چشم ببینند. حضرت موسی یک عصا در دستش داشت، معجزش این بود که وای اژدهار میشد، هر چی که می آمد تناولش میکرد، نابودش میکرد. 70 تن. این قصه قرآنی است، والله الان سوره صافات است. تمام 70 جادوگر گفتن اول شما شروع کنید. موسی گفت نه شما شروع کنید، هر چی دارین گفت شروع کنید. بعد جادوگرها ریسمانها داشتن، عصا داشتن، چوب داشتن، سر دادن در میدان. وقتی که سر دادن همگی اون اژدها رو مار شد، هجوم به سوی حضرت موسی کردند. حضرت موسی را مفسرای قرآن در قرآن میگویند که وجودش ترس فرا گرفت، ترسید. لیکن الله چی گفت؟ لا تخف انک انت الاعلی. ای موسی نترس، تو بالای اینها غالب میآیید، بی پروا باش، عصا تا سر گفت. وقتی عصا را حضرت موسی سر داد، همگی ریسمان و آن چیزی که در همون میدان بود همش نابود کرد، تناول کرد. ببین کی کمک کرد؟ الله کمک کرد. الله اگر با این پشت اگر ارواحش و باباش بیچاره تکیه میکرد، باور کن خدا دانا بود که اونجا چی حادثه رخ میداد. حضرت ابراهیم علیه السلام، نمرود دعوای خدایی کرد، آتش افروخت. میدان عراق در عراق مفسرای قرآن میگویند عراقی که امروز بیچاره‌های مسلمان سرسان و سرگردانند، عذاب دارند، مشقت دارند. خدا همه آن دهشت و وحشت از ملک اونها برداشته گرداند. روز آسوده و روز خوش خدا برای مسلمانای عراق هم نصیب گرداند. و هر کسی که برای مسلمان چاه میکند، بر پیش او میخواهد که در عذاب مسلمان رو برو شود، خدای در چاه کندگیشان خودشان خدایا داخل گرداند. آتش کلان افروختند، آنچنان کلان بود که پرنده ها در آسمان دیگه پرواز کردن می توانستند. ابراهیم آوردند، باید در آتش پرتایند، لوچش کردند. نمرود میگه وقتی که زینت ابراهیم، زیبایی ابراهیم دید، گفت ابراهیم اینقدر زیبا هستی تو، چی می شود که تو از همین دعوای خودت گردی و مرا خدا گویی تا که من تو را در آتش نپرتام. حضرت ابراهیم گفت زر خالص هیچ وقت در آتش نمی سوزد. قصه کوتاه، حضرت ابراهیم در صندوق انداختند، اکنون حواله میکنند باید که در بین آتش زند. وقتی در آسمان برداشتنش، میکائیل آمد، میگوید میکائیل، ملائکه شمال و ملائکه برف و آب همه در دستش. گفت ابراهیم اگر خواهی گفت الحال ابر را پیدا میکنم، تمام این آتشی که چند ماه میسوزد به خاکستر مبدل میگردانم. ابراهیم گفت قسم به خدا من به تو احتیاج ندارم، قسم به خدا گفت من به تو احتیاج ندارم. گفت ملائکه شمال آمد، ابراهیم خواهی اگر همین آتش به خدا قسم در خانه آن دشمنهای تو همگیش داخل بکنم. گفت قسم به خدا به تو هم گفت احتیاج ندارم. میگه جبرائیل علیه السلام به طاقت شد، خدایا
مرا رخصت نمیدهی که تا که به ابراهیم کمک کنم. وقتی جبرائیل میگه پایان شد، گفت ابراهیم گفت من برای کمک تو آمدم. کمک میخواهی؟ گفت آن اللهی که مرا آفرید، آن الله با علم خود میداند که ابراهیم در کدام احوال قرار دارد. به این خاطر دعا میکنم که انت واحد فی السما و انت واحد فی الارض. خدایا تو یگانه در آسمان هستی، خدایا تو یگانه در زمین هستی. سبحانک لک الحمد، پاک هستی تو، از برای تو حمد است، از برای تو ستایش است. هرچی که اگر پستی زدم الله فقط به تو رو می آرم. خدای خود رو دیده ایستاده ای. ببین وقتی الله صدای ابراهیم شنید، با این آتش چی گفت؟ یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراهیم. ای آتش گفت زمان ابراهیم در داخل تو میزند، برای ابراهیم من خنک شو و چمنزار بگرد. آتش به همون چی شد؟ روبرو شد. کمکی کرد الله کرد. برادر عزیز و گرامی، قصه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، ابو جهل چی پلان کشید؟ شب نابود میکرد پیغمبری خدا را. لیکن الله چی گفت؟ ای حبیبی من، یک خاک در دست بگیر، بیرون شو و جعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. شوف کن بالای چشم این مشرکا پرتاب. کی کمک کرد؟ الله کمک کرد. وقتی در غار در آمد، ابوبکر صدیق میلرزید از جانب رسول اکرم. لیکن رسول اکرم چی گفت؟ لا تحزن ان الله معنا. ابوبکر نترس، گفت چی میگوی در حق دو نفری که سیوم او خدا باشد؟ چی میگوی؟ چی میترسی؟ دادرای عزیز، هیچ وقت تکیه بر هیچ کس نکنیم، فقط روی به خدا بیاریم، فقط کمک از خدا طلب. اگر جمله جهانم خصم گردد، نترسم چون نگهبانم تو باشی. شاعر میگوید اگر جمله جهانم خصم گردد، همه دنیا اگر دشمن من شوند، نترسم چون نگهبانم تو باشی. هیچ وقت نمیترسم زمانی که نگهبانم تو باشی. زی شادی در همه عالم نگنجم، اگر یک لحظه غم خارم تو باشی. اگر یک لحظه غم خارم باشی، به خدا قسم دنیا و آخرت برای من شادی می بخشد، برای من شادی می آرد. زهر از عطای خلق هرچند که دوا باشد. در آشخانه شهر کراچی پاکستان نشستگی بودیم، آشخانه افغان ها بود. در همون دیوال همین مصرع ها را من یافتم، از همونجا کتابت کردم. زهر از عطای خلق هرچند که دوا باشد، حاجت زکی میخواهی آنجا که خدا باشد. آنجایی که خدا هست حاجت به کی میبری؟ دادر عزیز، آخر نخواه که همین چوی توغ برای تو فایده بخشد. کی بیدار میشه؟ کی از همین شرکیات شما دور میشین؟ نخواه جای خدا باشد یک موره چشمی در گردن گاو تو، در گردن خود تو، در گردن کودک تو، در گهواره های کودک کشال باشد. آخر شما نخواه که از این چیزهایی که غضب خدا را بیدار بکند، شما رجوع به منها کنید. دادر عزیز، رو به خدا بیارید، از خدا کمک طلب کنید، انشاءالله الله شما را کمک میکند. دادر عزیز، نه ایشان پشتش کمک میکنند، نه ملا را. کمک کننده ما الله هست. السلام علیکم حاجی مرزا. سوال من تکرار است، از شما خواهش میکنم با این سوال من جواب گویید. پیشوای عزیز، در مسجد ما نماز خفتن را 1 ساعت بعد از نماز شام میخوانند و ما با مؤذن میگوییم چرا 1.5 ساعت نمیستید؟ مؤذن با ما میگوید که طاقت نداریم، اما از آن را میشنویم لیکن نمیرویم. ولی میخواهیم که شما درباره این سوال ما جواب انیقش را دهید. با احترام، مخلصان دائمی شما از شتل. در حق ما دعا کنید، خدا همه شما را در حفظ امان نگه دارد. دادر عزیز، عبدالله ابن مسعود من حدیثش گفته بودم که از حبیب خدا پرسید ای العمل احب الی الله، کدام عمل محبوب خداست؟ رسول الله چی گفتن؟ الصلاة علی وقتها، نماز در وقتش خواندن. همین قوم ما 1.5 ساعت بعد شام نماز خفتن میخواند، همش طاقت دارند، هیچ چیشان نشد از الحمدلله که وقتشان خوش نماز میخوانند از پی خانهشان میشوند. همه این برادرای عزیز روز به روز ایمان ها ضعیف شده ایستاده است. روز به روز شریعت ما آن چیزی که طبیعت ما میگوید به طبیعت خود ما رفتن میگیریم.
آن چیزی که اسلام میخواد، قرآن میخواد، با او ما و شما روی نمیاریم. خدا رحمت کند صوفی الله یارم. دل جدا زبان جدا باشد، او کجا طاعت خدا باشد. جسم در خانقاه و دل در سیر، این چنین بندگی چی خط و چی خبر. دست در صبح زبان در یاد، دل در انجام دنیوی فریاد. ظاهر خود حرقه پوشی ها، باطن خود مکر و فریبی ها. ظاهر تا میبینن میگوین از تو در ایشان، از تو در ملای خوب نیست، لیکن باطن خود مکر و فریبی ها. داخلت آنقدر مکر دارد، آنقدر مردم فریب کرده ایستاده که دیگر هیچ حساب ندارد. حضرت صوفی الله یار خطاب میکند به اینا، چی میگوید؟ این چی طاعت چی بندگی باشد، مردنت به که زندگی باشد. او خدا پروای این عبادتی تو ندارد. اگر کنی بجا بیاری خوش به حالت، نکردی دادر عزیز بعد هم 1 ساعت هم رفته از جماعت دور نمانین، با جماعت نمازاتو نخوانین. السلام علیکم دوله عزیز و گرامی. آیا حدیثی هست که میگویند از نام پیامبر حب الوطن من الایمان؟ حدیث پیامبر هست یا نه؟ حب الوطن من الایمان، من بار اینه برای شما گفته بودم، در اطرافش اختلافی زیاد است. خدا رحمت کند علی قاری را در کتاب موضوعات آورده است. خوب میشد که حب الوطن من علامت الایمان میگفتیم، اینش بهتر بود. باز از علامت ایمان دوست داشتن وطن است. وطن مون دوست میداریم، وطن مون احترام میکنیم، برای وطن مون بهبودی میاریم. آن کسانی که در این وطن ما زندگی میکنن نیکخواه اونها هستیم. برای من این یکون جای غلطش نیست. داره عزیز. السلام علیکم حاجی داملا. من یک کارمند شعبه داخله هستم. 5 وقت نمازم را، یعنی ملیسه هستم، 5 وقت نمازم را میخوانم. جمعه را وابسته به حالتهای کاری هم هست. از نصیحتهای شما خوشنود هستیم. یک سوال دارم. ما بعد شب زنهای بی ترتیب را و مردهای اوباش را از راهات دستگیر کرده به ملیسه خانه میاریم. آیا این کار ما نیز ثواب دارد؟ یا که آنها را خانه هاشان بریم؟ نه، همان ملیسه خانه بریم. اونا خانه را ارزنده نیستند. آن کسی که کوچه را بی ترتیب میکند، آن کسی که تأثیرش گویم خصلت‌های ناخوب او در جامعه اینقدر ضرر کلان میارد، وای ارزنده عذاب و شکنجه را دارد. برای همین برادر عزیز، اولا خوش به حال تو که هم کاری حکومت و هم کاری وطنداری تا به جا میاری، هم در برابر این عبادت خدا را میکنی. خوش به حال. فراموش نکنیم برادرای عزیز، هر کی در هر جایی که کار میکند وای بنده خداست. در برابر کار باید بندگی خدا ادا شود. هیچ کار باید پیش عبادت ما و شما را نگیرد. بگذار برادرای عزیز کار کنین، مهنت کنین، آباد کنین، حمایت کنین، حفظ کنین وطن را، لیکن در برابر این ساعت عبادت خدا باید فراموش نشود. بهترین عمل است وقتی که تو یک دختری بی ترتیب یا یک مرد اوباش را از راه میداری، آورده مثال برای او مصلحت های مفید میدهی. اگر خانه هم که برای با پدر و مادری و اگر صحبت کنی، خوش به حالت برادر عزیز. من بسیار منتدار هستم. من خیلی امروزا میشنوم که برادرایی که در امنیت و در داخله و در سوت و پروکراتورهایی که کار میکنن باز در برابر این نماز میخوانند. به خدا خوش به حالتان، خوش به حالتان. شما انشاءالله برد میکنین، هم اینجا را آباد میکنین، هم آخرتان آباد است. خوش به حال همه شما. السلام علیکم اکای حاجی میرزا. من یک سوال دارم، خواهش میکنم با سوال من تعجیلا جواب گویید. من در خانه‌مان کاری ساختمانی دارم. یک روز مرا پدرم یک کار فرمود، من باشم با پدرم نگاه کرده گفتم حاضر برادرم می آید کار را سر میکنیم. پدرم به من گفت طرف من نگاه نکن، در چشمت فلان کنم. و باز مرا چند دشنامه‌های قبیح داد و مرا گفت که تو حرامی هستی. بعد من به پدرم گفتم که اگر من حرامی باشم خیر مرا آق کن. پدرم به من گشته گفت آقت کردم. رو کجایی که میروی؟ از شما خواهش میکنم اکای حاجی میرزا، آیا من آقی پدر شدم؟ در آخر در حق من و پدرم دعای نیک کن. از این کار 3 نماز جمعه گذشت. من و پدرم نمازخوان هستیم. جوابش را در مسجد شما انتظار هستیم. انشاءالله دادری عزیز، شما آق شدگی نیستین، آق خودش تی است. اما پدر و مادری که فرزند آق میکنین،
کمتر فکر نمیکنین از آینده فرزند. وقتی که وای آق کرده در مردم ما همین است که آق کرد تمام، دیگر من هر چی که کردم همش بیهوده است. مقصد دیگر برای من مسجد نماز چی در کار کن، راهی دیگر همون میخانه و راه دزدی و راهزنی را برای خود اختیار بکنم، برای که دنیای من سوخت. مقصد همین است. شما چه پدر هستین، چه مادر هستین؟ آیا راه تربیه همین است؟ این راه تربیه نیست. بگذار فرزند نافرمانی میکند، به عقلی میکند، نادرست رفتار میکند و یا با طریق مصلحت درست کردن ممکن است، لیکن عاق کردن این وظیفه ما و شما پدرها و مادرها نیست. عاق نکنین دادرای عزیز. عاق، افسوس که اکنون عاق شما حالا یک خیلش عاق میکند در یک مسئله که برای دنیاش است. تو یگان تد عاق که فرزند مسجد نرفتنده، بچه مسجد نمیره، عاقد میکنم در عمر در زبانت نمیاری. برای خاطر اسلام هیچ وقت تو مثال نمیاری که من مثال بچم عاقد میکنم اگر نماز نخوانی، بچم عاقد میکنم اگر سرت نمیپشانی. این ده نمیگوی. لیکن برای یک کار دنیا یا برای ساختمان یا برای که یک پدر بچه‌ش گفته است برای من سیگارت بخر، گفته است که نه سیگارت نمیخرم، گفته است که نه خری، بچم عاقد کردم. عاق است. همین این بازی از باور کن، پیش از آنی که خودت عاق میکنی خودت عاق میشه به خدا. این چی کار از خودش؟ اسلام مسخره نیست که آخه. عاق کردن درست نیست. عاق نکنین، تربیه کنین. دادر عزیز شما عاق نشدین، انشاءالله توبه کنین به سوی خدا و این پدرم توبه کند، خدا میبخشتون. لیکن دادرای عزیز نسبت پدر و مادر احترامی بلند داشته باشید، بسیار احترامی بلند. السلام علیکم حاجی محترم، یک سوال دارم. من در دیهات زندگی میکنم. وقتی که توی شد در خانه ما سرداران دیهات مرا مجبور دارن که رقص و بازی تشکیل کن. من آنها را گوش نکردم، من را هر خیل تهدید کردند. من پند و نصیحت هم در توی نکردم، لیکن آنها را دعوت کردم نه آمدند. الحال ملال هستند، چیکار کنم؟ از آنها عذرخواهی کنم یا نکنم؟ سلمانی ساده، آدمی که بزید دین تو مبارزه میبره، آمر وجدانم آزاده، توی دارم هر خیلی خواهم توی ما میگذرانم. برای ما سردار دیه حکم کردن نمیتواند که تو توی دا برقص و بازی کن. رقص میکنی، بازی میکنی، هندو میاری، امریکایی میاری، خانه خودت خودت حکمرانی، خانه من خودم حکمرانم. تو چیکار داری به من؟ چه حق داری تو؟ بچه من است، دختر من است، به خیلی حالتهای وضعی تربیهشان کردم، هر خیلی خواهم هم خیلی جوابش میدم. همین خیلی آزادی خدا برای ما و شما موفق کرده است، داد است. تا جایی که کمک کنیم، تا جایی که مثال ما و شما مردم از راههای نادرست برگردانیم، برعکس تشویق میکنیم. نه گناهگار میشین دو درست. او گناهگار است، پیش او کجا میروی تو؟ سلام علیکم اکای حاجی میرزا، با این سوال من جواب گوید. آدم قهری است، نماز میخواند، نماز او قبول میشود یا نه؟ نمازش قبول میشود لیکن اجر پاداش ندارد. آدمی که با یک برادرش قهری میکنه، با اینا به نزدیکی ماه رمضان میآید، خداوند هم گناه همه انسان هم میبخشد مگر شخصانی که بین یکدیگر قهری داشته باشد. برای همین قهری نکنید دادرای عزیز. در مسئله ما از شما همین است که یک جمعه در باب جمال دیدار پروردگار صحبت میکردیم. انشاءالله خدا خواسته باشد این جمال دیدار پروردگار یکان جمعه میبخشیم. خدا خواسته باشد چگونه بنده مسلمان با دیدار پروردگارش روی برو میشود. خیلی نعمت خیلی بلند است که وقتی بنده با پروردگار رو برو میشود. استعمال کردن نو سیگارت تارد را میشکنه. در آخر در حق ما مخلصان دعا کنین. من سوال اول جواب گفته بودم.
میتونین از اونجا شما این جواب بگیرید. السلام علیکم داملا، شما در یکی از صحبت ها گفتید که برای روزه های ماه رجب هیچ دلیل وجود ندارد، ولی وقتی که ما بر ریاض الصالحین نظر کردیم در آنجا حدیثی صحیح پیدا کردیم با روایت امام ابو داود که در آن رسول اکرم بر روزه گرفتن در این ماه توصیه دادند. راوی این حدیث که راوی میگوید که رسول الله 3 بار این سخن را تکرار کردند. می توان متن پره حدیث را در کتاب نامبر شده بخوانید. آیا این حدیث دلیل شدن نمی تواند؟ سوال فوری است. دادر عزیز، در ریاض الصالحین بالکل وجود ندارد. این تهمت نکن که در باب ماه رجب حدیث باشد که پیغمبر 3 بار ما را توصیه به گرفتن داده باشد، قطعیاً وجود ندارد. تو تهمت میکنی. و این خاطر تو اگر بسیار خوب میشد رقم حدیث می نویساندی، من در بین مردم میخواندم. برادر عزیز، من برای شما گفتم اگر دلیل هست، حجت هست، بیان کن. نام کتاب، رقم حدیث، در کدام صحاح 6 وجود دارد، من در بین مردم خوانده دهم. تا حال من از قولم بر نمیگردم. من گفتم ماه رجب دلیل ندارد، تمام دیگر. داری دلیل، حجت داری، رقم، کتابش معین گفت، والله که در بین مردم میخوانم، لیکن نداری برادر عزیز. و این حدیث بالکل وجود ندارد در ریاض الصالحین. خب آخران سوال میخوانیم. حضرت التماس مسجد زیر را نصیحت کنید تا خاموش گوش کنند. مراد از اهل نمازگزاران تهخانه است. خدا حافظ شما. برادرایی که در تهخانه میخوانند از اونجا البته کمی گپزنی ها کردن. در حالت صحبت سخنرانی نکنید دادر عزیز. با دقت گوش اندازیم. به خدا هر چی میگم برای فایده شما میگویم. هر چی میگویم والله که از سوز دل میگویم. هر چی میگویم برای بهبودی میگویم. و الا من نمیتونم مثل دیگر بعض شخصیت ها خاموشی را برای خود اختیار کنیم، چیزی نگویم. لیکن این برای خود جنایت میشمارم، بلکه به سمع شما میرسانم هر چیزی که حقیقتش است. میدانم حقیقت تلخ است، بسیاری کسا را نمیپارد، لیکن چیکار کنیم که ما مسئولیم، مسئولیت دارم. فردا از این ما را الله میپرسد. میکروفون دادیم، مسجد دادیم، معرکه های مردم خوردی، پول مردم گرفتی، آیا سخن حق به گوش مردم رسانیدی یا نرسانیدی؟ آیا این سله و کله و این جیلک و این منصب و این محراب برای چی استفاده بردی؟ برای راحت و یا برای بهبودی دین اسلام؟ برای چی استفاده بردی؟ والله که این سوال از پیشواها در روز قیامت می شود. و این خاطر هر چیزی که میگویم گوش اندازید. حقیقت دارد برادرای عزیز، هیچ کدامش سخن خودم نیست. هر چی میگویم در زیرش برای شما آیت قرآن، حدیث رسول اکرم حتمی وجود دارد. دعا کنید. حاجی مظفر مهمان هستند، یک مبلغ دادن برای آبادی مسجد. از جنازه کوچه پرتاپاپو که گم شده گزاد سامانی است. این نامه دیگر ارزش ندارند در جای ما. دیگر تمام نامه های تاجیکی میمانیم، نامه های گذشتگان ما نمیمانیم. اینا چی خدمت کن در ما و شما که اینقدر از دروازه ها من حتی نامشون گم نمیگیم. یک برادر از خرمن یک تانه علی بست روان کرده است. یک برادر او گلاک آورد. در حق پدر و مادر فرزندانش دعا کنید. اینجا برادر محمد شریف. خب یک برادر از مسکو عمر برادرمان یک مبلغ دادن برای آبادی مسجد دادن. فرزندشان یاسین جان گفتن در حقش دعا کنید. در حق اوستاها عبدالجبار و شیراوگن و بابای حاجی شاهین که همیشه در این خدمت مردم قائم است دعا کنید. برادر کامل محمد شریف با او گلاک آوردن اینا هم دعا کنید. در حق آنهایی که در صندوق خیریه دعا میکنند. خب در حق آنهایی که در صندوق خیریه صدقه میکنند دعا کنید. برادرایی که در صندوق خیریه کمک میکنند، رحمت کلام برای کمکاتون، برای دستگیریتان. انشاءالله آبادی مسجد
آبادی دین ما و شماست، پیشرفت ما و شماست، آبادی شهر ما و شماست. البته فایده های خیلی زیاد برای ما و شما دارد. دعا کنیم که خدای مهربان اولا از این مکافات و اجر این روز جمعه همه ما و شما را برخوردار گرداند و محبت این عبادت خداوند در دل همه ما و شما جایگیر بگرداند و اون برادرانی که خیر و احسان کردن هر آرزوهایی که در دل دارن خدایا با فضل و کرم خودت برآورده بگردانی. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. آمین یا رب العالمین. برادرایی که در بیرون هستین، از شما خواهش داخل خالی است. اگر در این داخل شما نماز نخوانین و این پراکنده در هر اطراف رفته جدا جدا از صفها خوانین، این حالت در نماز شما نماز نیست. اون قدر وقتی نیست. اما من درازی بدم نمیخوانم، همگی همین 10-15 دقیقه است. برای همین برادرای عزیز داخل درآیین، همون امارت نیم تیاری که هست در همونجا رفتن نمازاتون خوانین. هر جا پراکنده میخوانین نمازتون نماز